روز 15 ایول سال 2023 بر اثر یک صدمه در روسیه در شورای چلیابینسک اوفا پرم دو جوان توجک به هلاکت رسیده، یکی دیگر زخمی شده است. سفارت تاجیکستان در روسیه در یک بیانیه به نزدیکان و پیوندان و ففتیدگان اظهار همدردی کرده و خبر داد که با مساعدت کنسولگری جنرالی جمهوری تاجیکستان در شهر اکاترینبورگ و جمعیت تاجیکان جسدهای شهروندان ففتیده به وطن انتقال داده می شوند. بنا به اطلاع سفارت تاجیکستان در این صدمه همچنین یک جوان دیگر تاجیک جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیده است. سفارت وعده داد که به شهروند آسیب دیده نیز همه کمک‌های ضروری رسانیده می شود. تفصیلات دیگر حادثه و نام هلاک شدگان و جوان آسیب دیده نشر نشده است. هر سال در روسیه به علت‌های مختلف تا 1000 نفر از آزادگان تاجیکستان می‌میرند. فلاکت‌ها در جای کار و جای زیست و صدمه‌ها و بیماری‌ها از علت‌های اساسی مرگ مهاجران تاجیک در روسیه به شمار می‌روند.